وقلیل من عبادی الشکور. نمونه روی پستی نوک انگشتان انسان بی نظیر است و هیچگاه تکرار نمی شود. حتی دوگانیک هایی که یک ساختار دینکه دارند ایزی انگشتانی گوناگون دارند. معلوماتی که در سرانگشت شما رمزگذاری شده است به شما امکان می دهد که شخص را معین کنید. عالمان این خصوصیت مهمی ساخت انگشت را تنها در آخر عصر 19 معین کردند. تفکر کنید به آیاتی که زیاد از 1400 سال پیش در قرآن برای ما نازل شده است. ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامه بلا قادرین علی ان نسوی بنانه. آیا انسان میپندارد که پس از مرگ هرگز استخوان‌هایش را جمع نخواهیم کرد؟ آره، ما قادریم که حتی خطهای سر انگشتانش را یکسان و مرتب کنیم. وقلیل من عبادی الشکور.